به نام خدا. احمد بادلی هستم. قسمت نهم آموزش CNC با استفاده از نرم افزار پاور میل رو با هم شروع میکنیم. اول از همه تو این قسمت یه سری نکات تکمیلی رو از رستر بگم، بعد وارد استراتژی بعدی بشیم. این همون اینجا استووری که میگفتیم، این همون استووره که حالا میزان چیزش هم هست دیگه، یعنی بار برداری هم هست دیگه. یعنی مقدار فشاری که اینجا روی ابزار میارید. این همون PDF فاندامنتال آف CNC ماشینینگ. اینو نشون بدم. بعد این هم هست کاد دیرکشن. ببینین جهت گردش اسپیندل و جهت حرکت برشش هم جهت باشن همون کلایمبینگ میشه، و اگر جهت چرخش اسپیندل با جهت برش خلاف جهت هم باشن میشه کانونشنال میلینگ. به صورت تصویری کامل قشنگ توضیح داده اینجا. خب حالا این چیزی بود که جلسه قبلی با هم ایجاد کردیم اینا. بعدا که داشتم نگاه میکردم یه سری مشکلات داره. الان در حالت کلی گفتیم که اینجا برای لینک ها میاد این حالت در نظر میگیره، جفتش رو میزنه روی اسکیم. این دوتا اسکیمه، اونم اینکریمنتال. خب الان من که حالا اونو گذاشتم آن سرفیس، اصلا این مهم نیست. یک سری چیزهای دیگه هم هست. ما لیدین رو گذاشتیم رو رمپ. خب یعنی ورودها رو باید به صورت رمپ بره دیگه. این حالا چیکار کرده؟ یه سری مشکلات داره. حالا نمیدونم تو ورژن جدید اینو برطرف شده یا نه. الان که خب اینجا خیلی ساده است، ما میبینیم این یه پلاس یه طرفشه. یعنی ما فقط اومدیم که عمقش گذاشتیم رو 10، یعنی یه پاس دیگه، یه پسه داره نشون میده. اگر تمام اون چیزاشو بخوایم اینجا رسم کنیم، یعنی کل اون استراتژی باشه، چیزی که در عمل انجام میدیم اصلا قابل تشخیص نیست. اینو خیلی جا قابل تشخیص نیست. بعد یه سری اتفاقاتی میفته حالا دیگه بموند. اینجا که رو چیز میذارین اینجا مثلا، خب لینکاش دیفالتش رو چیز دیگه، این دیفالت رو اینکریمنتاله. این اومده الان اینجا ورود اولیه رو که میبینید، این به صورت اینکریمنتال وارد شده. یعنی اینجا رو با نهایت سرعتش من بیام از این نمو دقیق ببینید. خب اینجا الان بالای بلوک شماست یا همون بالای قطعه کارتونه. بعد این خط چی نشون میده؟ حداکثر سرعت دستگاه. میاد این قسمت رو شما فکر کنید اصلا فقط یه استپای 10 دادیم بهش. این قسمت رو با حداکثر سرعت دستگاه میاد وارد میشه که 100% قلم نابود میشه اینجا. پس یک سری جاها هست. حالا این که میگم ساده است، قابل تشخیص نیست. بهترین حالت اینه که این لینکشو دیفالتشو بذارین رو سیف که همچین اتفاق نیفته. الان رو سیف باشه دیگه اون مشکل رو نداره. اما خب همین که داره صاف وارد میشه، همین هم خودش اصلا مشکل. اینم مثلا الان اینجا ما اومدیم تو رمپ. خب رمپ آپشن، این مثلا تیک always رمپ رو بذاریم، accept، این اپلای کنم. با اینکه always رمپ رو گذاشتم بازم این الان تغییر نکرده. شما قبلا هم گفتیم که برای هر چیزا، هر کدوم از این دیدن لینک ها میتونید اون رو انتخاب هم بکنید. بعد از اینکه انتخاب کنید این تنظیمات فقط روی همون اعمال میشه. الان نگاه کنید، من این انتخاب کردم، الان اپلای کنم، این رمپ اعمال شد. اصلا چرا حالا همچین شد دیگه نمیدونم. خب با این وجود این داره از این طرف هم وارد میشه. حالا باز بهتره، یعنی بهتر از هیچیه. البته اونجا چیز هم هست یه چیز دیگه هم هست. این که حالا اونطور در نظر میگیره، من اینو کلش اپلای کنم باز بر نمیگرده. خب این فایل باید انتخاب کنیم، بذاریم رو نم. خب یه چیز دیگه هم هست تو این حرکت چیز رستر. ما میتونیم حرکت های خارج از بلوک داشته باشیم. یعنی شما الان بذار من مدلم پاک کنم، اینجا بلوک ماه. خب اینجا حرکت های خارج از بلوکه. اینا رو حالا مثلا موقعی قطعه کار میذاریم بالا، 100% نیست، معمولا قطعه کار رو بزرگتر از این قطعه‌ای که اینجا تعریف میکنیم. حالا
شما فکر کنیم که بهترین حالت رو داریم در نظر میگیریم. خب نرم افزارم این حالتی که اینجا تعریف شده رو براتون در نظر میگیره، اونجا رو میاد خارج از بلوک حساب میکنه. یعنی اینجا که الان داره وارد میشه، اینجا خارج از بلوکه، میگه اگر قلم نکنین کیپ به کیپ بلوک میره پایین. پس میگه مشکلی نداره با اون چیز حرکت کنه، اما خب معمولا باعث مشکل میشه. اینا رو میشه مثلا برای رستر خب خیلی راحته، میتونین چیزاشو زیاد کنین، این حرکتاشو مثلا زیاد کنین، ولی چیز مهم نیست، با اکستندد موو میتونین زیاد کنین. ولش کن. خب پس این از این موارد خیلی استراتژی همه که کاربردیه. تو یک سری جاها مثلا مثل کارهای دیسک که همش رستره، اما خب باید خیلی حواستون هم باشه، یه جور استراتژی خطرناکی هم هست میشه بگید. خب این از این. من فقط یه سری چیزا رو حالا بگم، باز چیزایی که نگفتم. اینجا تو تنظیمات رستر یه بخش داشت اینجا پروفایلینگ، یعنی اون وقتی میاد این برش رو که میزنه در نهایت میاد پروفایل انجام میده. حالا میگه این پروفایلینگش کی انجام بشه. خب نان یعنی کلا انجام نشه، یعنی شما میخواین کلا پروفایل حذف کنید، نان میشه انجام نشه. حالا چرا این گزینه نان هست؟ شما میتونید اینو یه ترکیبی از چیز استفاده کنید. یعنی بعض وقتا یک سری دیواره های صاف داره، یعنی یه مربع صاف رفته پایین. خب اونجا میتونید از وال فینیشینگ استفاده کنید، بعد بگین که مثلا تو مرحله آخر فقط یه دور اون دیواره رو دورشو بزن، یعنی دورشو بزن که قشنگ صاف میشه تا بالا دیگه نیاز به استپ به استپ پروفایلینگ نداره که در زمان صرفه جویی میشه، بستگی به کار داره. الان همینجا من یعنی بزنم روی نان، بعد بیام مثلا تو وال فینیشینگ. وال فینیشینگ چیه؟ وال فینیشینگ همون میشه فینیشینگ دیواره دیگه، میشه اون کار نهایی اون دیواره ها رو انجام میده. الان من یه دور اون نام بزنم کلکولیت کنم، این ارور هم که به خاطر همینه که میگه پروفایل انجام نمیده و احتمال داره مشکل گیره. حالا الان نگاه کنید اون چیز پروفایلینگ حذف شده. بذاریم من یه دور پروفایل بذارم یه دورم نذارم. این افتر ببینید اینجا پروفایل هست. خب اینجا نگاه کنید نداره. حالا پروفایل که میگم این میشه دیگه، درسته؟ این که دورش میره اینجا داره، اینجا نداره. خب میتونید از وال فینیشینگ استفاده کنید. ببینید یعنی اینجا این کنارهاش اینجا یه دیواره حساب میشه دیگه، حتی کناره های این همش وال فینیشینگ حساب میشه. دیواره های اون همین چیزی که توی پروفایل اونو چیز میکنه و اونو پروفایل انجام میده، در نهایت همون وال فینیشینگه، یعنی جفتشون یه چیزن. خب شما میتونید بیاید اینجا تو وال فینیشینگ رو فعال کنید. خب بعد یه استپ نهایی میگیره، یعنی شما اینجا که الان طول پس ها رو که دارین، من یه دونه جدید ایجاد کنم که قشنگ این فاینال استپ رو ببینید. این فاینال استپ اوور. خب یک که خب حالا یک رو بزنیم بهش که نمیاد. این میبینید اون چیز رو باز ایجاد کرد. من اینو بیام با اون قبلیه چیزش کنم، مقایسش کنم. ببینید این سفیدا مال قبلی است، سبزا مال جدید است. اینو پاک کنم. ببینید این سبزا که میبینید، باز نگاه کنید اون سفید میاد. 1 میلیمتر اون چیز اصلی رو کشیده عقب که کار نهایی این وال فینیشینگ اون 1 میلیمتر رو انجام بده. این حالا تنها فرقش با چیز همینه، با پروفایلینگ همینه که این یه استپوور میگیره. این استپوور هم اون فاصله هست دیگه. در نهایت که همشون میخوان این تهش رو ماشین کاری بکنن، ولی خب این اول دیوار رو در نظر میگیره، بعد همه اونا رو میکشه عقب به اندازه‌ای که وارد میکنیم. حالا مثلا وال فینیشینگ رو بذاریم روی
ما قلممون 12 میلی دیگه، درسته؟ شما وال فینیشینگ مثلا بیاره روی حد اکثر میتونید تو رو 12 بیارید. خب این میبینید این حد اکثر جایی که میتونید بیاد. شما هر چی بیشتر از این وارد کنید، مثلا این الان 100 وارد کنید، نامحدود نیست کلکولیت کنم، حد اکثر به اندازه یه قلمه. یعنی بیشتر از اون مقدار قلمتون وارد کنید، بیشتر از اون اندازه ابزارتون وارد کنید، به اندازه همون ابزارتون حساب میکنه، بیشترش حساب نمیکنه. بعد یه چیز خیلی این تیکی کاربردی که داره اینه، last pass only. یعنی وقتی شما میاد تمام اون استپ داوناتون رو انجام میده، میگه تو استپ آخر که رسیدی، استپ داون آخر، بیا این وال فینیشینگ رو انجام بده. اونم میگم برای دیواره های صاف خیلی خوبه، یعنی شما فقط اون استپ آخر که بزنید عملا استپ های قبلی هم در نظر میگیره. پس مثلا میای اینو میذارین روی 1 میلیمتر، لست پاس هم میذارین دیگه، نیاز به پروفایلینگ نداره اون حالت خاص. خب این بحث وال فینیشینگ این از این. خب اینم که هیچ. بعد انا از یه مدل میخوام استفاده کنم برای مدل ایرو کلیرنس. میخوام بگم مدلش تو چیزه، تو هم فایلی که از پیستون دانلود کردین تو مدلاش، این مدل کپی کنم بیام تو دسکتاپم. خب ببینید برای چیزم، برای مثلا میخواین حذف کردن اینو کاری نداره، یعنی شما همینجا بخواین دوباره بیاین یه مدل جدید تعریف کنید، اینجا فایل دیلیت آل که میزنید اینم یس. خب کل اونا حذف میشن و شما میتونید تنظیم جدید انجام بدید. اما خب فرقش چیه؟ حالا چه اتفاقی میفته الان؟ شما وقتی بخواین از هر کدوم از این استفاده کنید، یعنی این که سرعت رو که دست نزنید، مثلا لیدن لینک ها رو که ما تنظیم کردیم، میبینید اینا همون حالت ها باقی میمونه. شما حتی مثلا بیاین تو تعریف قلمو مثلا نگاه کنید 12 رو نگه داشت، اون اعداد قبلی رو نگه میداره. وقتی دیلیت ها رو میزنید بعضی وقتا خب این کاربردیه نیازه حالا. اما خب یه موقعی میخواین کلا مثل اینکه تازه پاور میل باز کردیم بشه، علاوه بر دیلیت ها رو میکنید میاد تو تولز، ریست فرمز هم هست، اینا میزنید دیگه کلا مثل حالت اولش میشه. میبینید دیگه اون تمام چیزاش به حالت اول برمیگرده. خب بیام از همین چیز استفاده کنم، اونو ایمپورتش کنم یا همینجوری بکشم بندازم داخل افزار. این از این مدل یه بلوک براش کلکولیت کنم، یه قدم تعریف کنم. خب شما علاوه بر این قسمت ها مثلا شما باید وقتی کار واقعی باشه دیگه نکنین، حالا بذار اونو هم بعدم میگم. شما اول از همه یه صفر قطع کار باید تعیین کنید. مثلا صفر قطع کاری که من تعیین میکنم همیشه این بالا گوش است. خب اینو باز دوباره اکتیوش کنید، بلوک رو دوباره کلکولیت کنید. اینا خب چیزای معمولیه. بعد اگر اسکیل خاص مثلا همینا رو باز دوباره اسکیل کنید، مثلا میخواین ارتفاعتون رو 40 بیاد، اینو فقط انتخاب میکنید کنترل سی کپیش میکنید، میرید تو ادیت ترانسفورم، مثلا میگین 40 تقسیم بره این مقدارش میکنه. این چیزایی که بعداً قبلا در موردش صحبت کرده بود، من اینتر کنید مقدارش براش حساب میکنه و زد میزنید که اسکیل بشه. برای روتیت و حرکتش هم که از اینا میتونید استفاده کنید. خب این از این. بعد سرعت ها رو وارد میکنید، بعد ارتفاع ها رو وارد میکنید. خب اینا رو کلکولیت میکنید که تنظیم بشه. اینو میرین رو فرست پوینت سیف، یا حالا مهم نیست هر نقطه‌ای که دوست دارین فرست پوینت مثلا ابسولوت بذارین، فرق نمیکنه. لیدن لینک ها مثلا یه تعریف میکنین، اگرم تعریف نکنین تو محیط خود چیز هست. اینجا باز دوباره بیام تو استراتژیا مدل ایریا کلیرنس بیارم. خب این سری میخوام در مورد آفست مدل صحبت کنم چی هست. من از همه اول از همه میام باز دوباره فلت ماشینینگ آف میکنم، فعلا فلت ماشینینگ کار نداره. خب
این از آفست مدل. ببینید این باز دوباره پروفایل ایریا داره. خب این که خب گفت تلورانت گفت اینجا نگاه کنید، بس چیزش حالا اون پروفایلش دیگه زیاد چیز نیست. الان باز اجراش کنیم میبینید تیکنس رو که گفتیم چی هست، اون ضخامتی که در نهایت میخواد ازش بمونه همون تیکنس هست. استپوور میشه همون چیزا اسکنای در سطح افقی، این هم اسکنای عمودیش که میشه استپ داون که دو تا گزینه اتوماتیک و مانوال داره که میتونیم ببینیم. خب این وقت تنظیمات آفست مدل آفست دار جفتش تنظیمات آفست نشون میده. اول از هم یه دور ما کلکولیت کنیم که ببینیم مثلا این استراتژی چیکار میکنه. این از این. خب من میخوام یه خورده سادهش کنم، میام استپ داونش رو دستی وارد میکنم مثلا رو ولیوش منفی مثلا فکر کنیم 12 کلکولیت کنم. خیلی خوب. این استراتژی چیکار میکنه؟ خب این مدلشون مدل میبینید، این مدل این همچین حالتی داره مدل دیگه. خب الان از نمای تاپ ببینیم مدل حذف کنم. آفست مدل میاد این کار انجام میده، مدلتون رو در نظر میگیره خب و اونو آفستش میده به سمت بیرون به اندازه‌ای که وارد کردین. شما آفست که میده، حالا این همون آفست هست دیگه. الان اینجا مثلا وارد کردیم استپوور 5، این همون آفستشه، یعنی با آفست 5 بیاد اونو حرکتش بده. یعنی اینجا این که مدل اصلیه یه تیکنس یک حساب میکنه، بعد 5 تا از این، یعنی از مدل اصلی اینجا 6 تا، باز دوباره از کناریاش همه 5 تا 5 تا آفستش میده. خب آفست چی هست؟ مثلا آفست که خیلی چیز ساده ایه. شما این مثلا یه مربع دارین، وقتی میگیم این آفستش که میدیم من این کلید آفست، خب میبینید این آفسته و اندازه‌ای که میخوایم میتونین آفست بدید. میشه تغییراتش دیگه، حالا فاصلهش هر جوری که خودتون میدونید. خب اونو میاد آفستش میده به سمت بیرون. خب تا جایی که از بلوک میزنه بیرون، میبینید این جاهایی که از بلوک میزنه بیرون دیگه قلم چیز میشه دیگه، بلند میشه، یعنی اون کار اضافه رو دیگه انجام نمیده. یعنی اینجا که خب آمده بیرون دیگه، خب چرا کار اضافه رو انجام بده؟ اما خب آفست دیگه، آفست تا بلوک، یعنی این پارامتریه که به مدل بستگی داره، مدل رو انقدر آفست میده تا از بلوک میره بیرون و تمام اون حرکتاش میبینید بر اساس این آفست هست، اصلا هیچ چیزی نیست. من اینو تو ستینگ اینجا این گزینه رو که میزنن یه کپی از تولپاس ایجاد میکنه، هیچ فرقی با این قضیه نمیکنه که بیاین تو ادیت و کپی تولپاس رو بزنید. اینجا یه کپی ایجاد میکنه. این برای موقعی که مثلا چند تا تولپاس رو میخواین کپی کنید، چند تا رو انتخاب میکنید و کپی تولپاس رو میزنید. خب حالا این هم بیام روش تغییرات انجام میدیم. حالا آفست آل فرقش با آفست مدل چیه؟ آفست آل میاد اون مدل رو در نظر میگیره، الان بذار کلکولیتش کنم. خب اون مدل رو در نظر میگیره، آفستش هم میده. الان نگاه کنید تو این آفست مدل، خب مدل در نظر میگیره، آفستش هم میده. اینجا دیگه چیز در میاد، یعنی مدل اینجا دیگه برشاش تموم میشه. یعنی عملا اون کاری که برای آفست مدل داره انجام میده یه کار الکیه. نه 100% کار الکی نیست، اما بستگی داره دیگه. شما اگر قطع کارتون اگر سخت باشه، یعنی جنسش خیلی سفت باشه، بیاین باید از آفست مدل استفاده کنید که اون بارو، یعنی باری که روی چیز میاد روی ابزارتون رو به صورت ثابت تغییر میده. یعنی اینجا بار همیشه ثابته، اما تو آفست آل اینجوری نیست، این بار تغییر میکنه، یعنی فشاری که روی ابزارتون میاد متغیره، اصلا ثابت نیست. خب بعد میاد اینو آفست مدل، یعنی این حالتش که آفست مدله. خب بعد بیشتر از اون که از بلوک میزنه بیرون دیگه. خب برای سومی رو نگاه کنید، حالا برای سومی دیگه میاد کیپ بلوک تقریبا رد میشه.
حالا این میاد تا جاهایی که برای چیزه مال مدل رو به دست میاره، حالا مثلا با 2 تا رفته، بعد بقیه‌شو با حرکت‌های دیگه، با حرکت‌هایی که راحت‌تر بشه چیزو برداشت، بشه بارو برداشت، میاد بارو برمی‌داره. یعنی این اینجوری بگم، این استراتژی اولویتش روی بلند شدن چیزه، ابزاره. یعنی استراتژی جوری میاد اینو محاسبه میکنه که از از همه حالتها کمتر بلند بشه. میبینید الان اون نسبت به این نگاه کنه، این بلند شدن های مربوط به آفست مدل، این بلند شدن مربوط به آفست داره، نگاه کنید خیلی کم. خب این از این. بس فرق آفست مدل و آفست آل فقط توی همینه. آفست آل معمولا کاربردی تری بیشتر، حالا میگم بستگی به کار داره، اون فشار رو یکسان میاره، اینم که بستگی به موقعیتش داره. خب تنظیمات مربوط به آفست، این تنظیمات مربوط به آفست، این یه گزینه داره maintain code direction. خب این فقط برای آفست آله. من نگاه کنم اون یکی رو نگاه کنید، اینجا که این پنجره بازه، اگه هر کدوم رو بیا اینجا اکتیوش کنین، تنظیمات مربوط به اون میاد بالا، چیز خاصی نیست. اینجا تنظیمات مورد آفست مدل اگر ببینید maintain code direction اصلا نیست. یعنی شما حتی اینو مثلا رو انی بذارید هرچی، اون اصلا نیست، اون مخصوص آفست مدل. چون که توی آفست آره، چون که مربوط به این تنظیمات مربوط به آفست مدل اصلا maintain code direction یعنی اینکه جهت حرکت رو برای من نگه داره، یعنی جهت حرکت رو تغییر نده. توی تنظیمات مربوط به آفست مدل اصلا این معنی نداره، خودش نگه میداره، یعنی اینو فقط داره آفست میده، به همون جهتی که هست حرکت میکنه دیگه، اصلا این معنی نداره تو maintain code direction. فقط مثلا میتونید اینو اریاشو مثلا بیارید رو انی پروفایل که نداره اصلا، اینو کلکولیتش میکنه که مثلا تعداد بلند شدن قدم مثلا کم بشه، بازم زیاد چیز نیست، تاثیر نداره اینجا، بستگی به نوع استراتژی. اما وقتی شما برای چیز offset all maintain code direction داره، شما یک سری جاها هست این وسط ها، خب اینا که خب حرکتش ثابت، این وسط ها رو که میاد بخواد برداره، احتمال داره که حرکتاشو عوض کنه، یعنی به یه مسیر دیگه ای بچرخه تا بازم بلند شدن قلم کم بشه. یعنی هدف از آفست آل کلا اینه که تعداد اون بلند شدن های مربوط به ابزار کم بشه دیگه. شما اینو من بردارم یه خورده درجه آزادیش بیشتر میشه. نگاه کنید اون بلند شدن که 4 تا بلند شدن داشت دیگه، مثلا من دارم دیگه ایجاد کنم این مینتین کاد دایرکشن بذار باشه. نگاه کنید این بلند شدن مربوط به قدم اینجا هستی، 4 تا 5 تا چند تا هست. اینجا که میزنید میبینید دیگه، میگی که اینجا دیگه مثل اینکه بهش میگین که شما بیا چیزش کن، بهترین حالت رو، یعنی کمترین بلند شدن ابزار رو برای من بیا حساب کن و هر جهتی که میخوای اون وسطاشو، اینا رو با همون جهت پروفایلینگتون حرکت میکنه. یعنی شما بیاین اینجا اون جهت چیزتون ایریا، اینا رو با همون جهت ها میاد مشخص میکنه، یعنی همون کلایم. من حالا بیام یه دونه دیگه باز ایجاد کنم، بیام تو اینجا مینتین کاد دیرکشن رو بزنم، ایریاشو بزنم رو انی. خب میبینید اون حرکتاش اینجا الان بهش میگین که هر طرف که میخواد حرکت بکنه. خب اما بازم اون ارتباط بین مسیرها رو انجام نمیده دیگه، اینجا رو باید بلند شد، به خاطر همون تیک مینتین کاد دیرکشن که جهت حرکت میگه نگه دار. پس این از این. بعد شما یه گزینه دیگه داره، حالا چه توی این چه توی مدل چه توی آفست مدل فرق نمیکنه، آفست هم دیگه این تیک ها یکسان، بقیش یکسان. خب این ریموو کاسپس، مثلا اسپیرال رو بگم اول. اسپیرال میاد چیکار میکنه؟ اسپیرال یعنی گردابی دیگه، میاد یه حرکت گردابی بهتون میده. اینجا الان نگاه کنید حرکتش گردابی نیست دیگه، مثلا من
این حرکت بیشتر اون اسپیرال توی چیز نشون میده. اینجوری بهتون بگم، یه خورده الان اینجا چیز شده. شما فکر کنید که میخواد یه حرکت دایره رو میخواد انجام بده. خب یه دایره اینجا انجام میده، یکی دیگه رو انجام میده، حالا دایره نه، مربع، هر چی. خب این حرکت اینجوری میاد انجام میده. خب بعد شما مثلا بینشو وقتی شما روی چیز میذارید، رو آفست مثلا مدل، حالا آفست آل انجام میدین، اینجا رو مثلا رو خود مسیر حرکت میکنه. خب حرکت میکنه اینجا به هم میرسه. اما شما وقتی حرکت گردابی رو انتخاب میکنید، میاد اینا رو با یه حالتی، میبینید اینجا از همین دور تقریبا میان با به هم میچسبه. خب یعنی به یه حالت گردابی به هم میچسبه. بعدا با در مورد اسپیرال صحبت میکنم. الان توی این مدلی که دارم اسپیرالش خوب نشون نمیده. خب یعنی از این دور که مثلا میخواد، این یه نقطه که اینجا داریم. خب مثلا اینجا که دو تا دایره در نظر بگیرید، این یه دایره، این یه دایره دیگه. خب از این نقطه میخواد به این نقطه حرکت کنه دیگه، درسته؟ اینجا میاد یه دایره که میزنه به صورت صاف به حرکت بعدیش ادامه میده، میره توی دایره بعدی رو میزنه. اما تو حرکت اسپیرال میاد از عقب‌تر اینو بررسی میکنه، یعنی با یه شیبی مثلا از این نقطه با یه شیبی کم کم، مثلا کم کم اینجا میاد وارد اون یکی دیگه میشه و دور میزنه. که این استپاش معمولا، حالا این حرکت اسپیرال که الان خیلی بزرگ نشون دادم، خیلی استپاشون استپا رو که کم میگیرید حرکت اسپیرال زیاد نشون نمیده. بعد یه حالت محو شدگی داره. توی کار فینیشینگ هم ازش برای اسپیرال هست، اما خب ازش استفاده نشه بهتره. معمولا لبه ها رو یه خورده محو میکنه، خوب در نمیاره. بازم بستگی میگم کار داره، میخواین اون چیزی که اون چیز نهایی که میخواین چه جوری باشه. حالا مثلا برای کار رافینگ اصلا مهم نیست، اسپیرال که میزنید معمولا سرعتش بیشتر میشه دیگه، زمان کمتری طول میشه. اون زمانش زیاد، مثلا فکر کنید که تو 2 ساعت مثلا شاید 5 دقیقه یا 10 دقیقه کم بشه، زیاد چیز خاصی نیست. این همون حرکت اسپیرال است که اینجا حالا اسپیرالش به خودش هیچ فرقی نمیکنه. خب این بیان تو ستینگ. حالا کاسپا، حالا این ریموف کاسپ زده چی هست؟ خب نه اینجا اومدم یه چیز کشیدم. شما فکر کنید که حرکت های مربوط به قلم یه چیز دیگه هم هست تو اینجا، توی آفست مدل باشه یا آفست آل باشه فرقی نمیکنه. شما حد اکثر فاصله بین این دوتا میتونه اندازه یه قلم باشه، اندازه عرض یه ابزار من 8. خب اینجا اسوور هم 5. این اسوور رو الان زیادش کنم، مثلا بزنمش رو 8. حد اکثر اسووری که میتونه بره 8. خب میبینید فاصله زیاد شد. بعد این اسوور رو حالا الان زیاد کنم، بزنم مثلا رو 100. میبینید هیچ تأثیری نداره. حد اکثر اسپووری که میتونیم بدین اندازه یه ابزار، بیشتر از اون اندازه یه ابزار حساب میشه دیگه، بیشتر از اون نمیتونه اسپوور بدین. حالا مزیت رستر نسبت به اینا همینه. تو رستر اسپوور به صورت نامحدود، یعنی شما هر چی که میخواین میتونید توش اسپوور بدین. اونم به خاطر ماهیت خود رستره، ماهیت استراتژیش اینه. اما اینا نه، اینا حد اکثر میتونه شما اندازه یه ابزار وارد کنید. حالا کاسپا چی هست؟ شما نمی‌کنین فکر کنین الان به اندازه حرکت یه قلم، مثلا این کاسپا رو بزرگتر نشون بده. شما فکر کنین این حرکت به اندازه یه قلم انجام شده. خب میاد این حرکت رو انجام میده. این بینشون میبینین الان این قلمه برای ما که سرتخت الان اونجا استفاده کردیم، کاسپ نمیمونه اصلا. اما شما فکر کنید که از قلم‌های مثلا سرگرد استفاده کنید. اینایی که بینشون میمونه، اینایی که اینجا میمونه یعنی میشه اینجاها. خب این چیزیه که در نهایت میمونه دیگه، بعضی که ماشین کاری شده اینا میمونن. اینا بهش میگن کاسپس، کاسپ ها. حالا بعد راستی برای گوشه هم گفته بودم که این مثلا قلم‌های سرگرد استفاده کنید، گوشه ها اینجوری نکنید، گرد میکنه گوشه ها رو. گوشه در اصل اینجوریه برای
سنگ اصلیتون که میخواد به دست بیاد یا ابزار اصلیتون قطعه کار. ولی خب اینجوری گردش میکنه دیگه. این گوشه ها رو دیگه کارش نمیشه کرد، اون دیگه کاسپ حساب نمیشه. اونو بهش میگن دقیقا اسمش اینجاها هست، بهش میگن کورنر. آره گوشه، کلمه شادم رفت. کورنر دیگه، اینا کورنر هست که کورنر رو دیگه خب باید حتما ابزارتون عوض شه که بشه کورنر رو مثلا کوچیکتر بیشتر برداشت، بهتر برداشت. اونم نوع ابزار. این کورنری که بهترین کورنری که این ابزار میده همین دیگه. این دیگه کاسپ حساب نمیشه، ولی اینا رو بهش میگن کاسپ. خب اینا چیزایی که میشه برطرفش کرد. بعد این استراتژی های کلا تیر اریا کلیرنس برای این بخش مدل اریا کلیرنس بقیه بخشش حتی میان استپ داون میگیرن. این استپ داون هایی که میگیرن، میاد استپ داونی که وارد میکنن گفتیم اون سطح رو اسکن میکنه، یعنی عملا اون سطح رو یه سطح صاف در نظر میگیره. شما تو سطح صاف حالا کاسپا رو میتونه خیلی راحت از بین ببرید. تو سطح های منحنی سطح های منحنی کاسپش خیلی چیزه، برداشتن کاسپش خیلی میشه گفت که سطح های منحنی مثلا قلم ها که میان ابزارها که حرکت میکنن، برداشتن کاسپاش خیلی سخت تره. شما علاوه بر اینکه استپا رو مثلا وارد میکنید، یه مقدار کاسپی هم میگیرن، حالا بستگی به نرم افزار داره، یه مقدار کاسپی هم میگیره که اون استپا رو بر اساس کاسپ هم حساب میکنه که مثلا میگه که حد اکثر میخواین کاسپتون چقدر باشه. من اینجا یه عکس بود، خب اینجا نگاه کنید، این خود اون ابزار است. خب این حرکت بعدی ابزار، این خطی که اینجا داره نشون میده، این خط آبیه. خب این چیزی که میمونه اینجا، اینا کاسپن دیگه. خب کاسپا اینا رو شما مثلا تو نرم افزار رو هست که وارد میکنین که میخواین کاسپ نهاییتون مثلا چقدر باشه، مثلا میگین در حد 1/100 میلیمتر باشه. مثلا میخواین کارهای صاف 1/100 میلیمتر که به چشم نمیاد. خب پس اینا میشن کاسپا. بعد توی سطح صاف راحت میشه اینا رو از بین برد. یعنی علاوه بر اینکه این استپاش انجام شد، حالا میگه برگرد یه دور اینجاها رو مثلا وردار، مثلا مثل این حالتایی که اینجا انجام داده. خب اینجا این حرکتایی که مثلا اینجاها انجام داده، اینو میتونه، اینو که خب برای کاسپا نیست، اینو که اصلا حرکتیه که تو گوشه هاش مونده. این چون قلم ما سرتخته اصلا کاسپی نمیمونه، ولی میاد ریموف کاسپش که روشن باشه، میاد اون قسمت هایی که میمونن هم دوباره ور میداره. یعنی دوباره قلم برمیگرده اونجاها، جایی که شناسایی شده رو دوباره برمیداره. یعنی ریموف کاسپ. یعنی اینو خاموشش کنم، دیدین تاثیر روی این چیز ما نداره. خب بعد یه گزینه دیگه داره به عنوان ماشین سمال سفرز. میگه کوچکترین قسمت رو اول ماشین کاری کن. این بذارین قسمت های این بحث همون چیزه، اولویته یا پرایوریتی، که کدام قسمت رو اول رو قبل از بقیه بیاد چیز کنه. میگه قسمت های کوچیکترن اول ماشین کاری کن، بعد برو سراغ قسمت های بزرگ. اینم خب بستگی به جاش داره. مثلا اینجا بهتره که ازش استفاده نکنید، اول بیاد مثلا اینجاها رو ورداره بعد اونجاها رو. به نظرم این حالتی که خودش میره باز بهتره بدون این تیه. میگم بازم بستگی به خودتون داره. این ماشین اسمال فرست رو بزنین، اول کوچیک‌ترا رو دیگه، از کوچیک به بزرگ میاد ماشین کاری میکنه. اونم میتونه برای چیز باشه دیگه، بحث ماشین کاری میشه بگی سرعت های بالا، که اول کوچیک‌ها رو مثلا با سرعت های کمتر حرکت کنه و بعد بقیه با سرعت بالاتر حرکت کنه. این از خب وال فینیشینگ رو پس گفتیم که چی هست. آنسیف سگمنت ریمووال، من اینو باز یه دور چیزش بزنم، دیلیتال کنم. خب بسش تموم شد. بیام تو اگزامپل رو باز کامera رو بیارم.
خب مثلا این بیام باز رو رستر مهم نیست، بیام -10 کلکولیتش کنم. چیز نیست اصلا، ابزار ندارم ابزار تعریف بکنم. بیام همینجا یه دور چیزش بکنم. نمیدونم چرا شاید بخاطر بار اول شاید نمیاد، نمیدونم، اینو من تا الان امتحان نکردم. اینو کلکولیت کنم. این چون صفرش اینجوری تو تهشه اصلا -15 نداره، این زیاده به سمت مثبت حساب میشه. آره حواسم به این نبود. این ولیوشو بیام روی مثلا بذارم این کلکولیت کنم. خب یه خورده بیام بالاتر بازم میخوام اون چیزی که حالا من نظر خودم هست 23 کلکولیتش نکردم. 23 خیلی خوب. اینجا اون میخواستم این ناحیه رو ماشین کاری بکنم. خب این دو ناحیه که الان ماشین کاری شده. بعد بقیه قسمت های کار نداریم. اینجا یه گزینه داره به عنوان unsafe segment removal. خب شما اینجا نوشته remove segments smaller than threshold. شما اینجا یه ترشولدی میگیره، ترشولدش هم بر اساس TDU یا طول دیامتر یونیت، یعنی بر اساس قطر ابزار. قطر ابزار ما که الان 12 میلیمتر. خب میگه بیا اون قسمت های اون سگمنت های یا حالا قسمت های مدل رو که کوچکتر از این مقداره رو حذفش کن. یعنی عملا اون قسمت مدل که حذف بشه یعنی دیگه چیزی نداره اون مدل، دیگه اون ماشین کاری نمیشه اون قسمت. یعنی قسمت های بزرگتر از اینو ماشین کاری کن، کوچکتر از اینو ماشین کاری نکن. این همچین معنی بود. ترشولد حالا مثلا شما میذارین رو 1 میلیمتر. مثلا میخوام این قسمت مثلا ماشین کاری نشه. خب باید بیشترش کنم، مثلا بذارمش رو 1 کنم. میبینید این قسمت دیگه ماشین کاری نشد. شما مثلا برای جاهایی هست که بعضی وقتا یه قسمت های خیلی کوچیک داره، این دایره هاش کوچیکن، قلم اگه بره اونجا رو ماشین کاری کنه اصلا اون دایره رو خراب میکنه، کلا نمیتونه چون توش بچرخه. عموما این مثلا این حالت این ترشولده مثلا حالت همین 1.5 و اینا فکر کنم خوب باشه، حالا 1.2 اینا. اینو مثلا میتونید حتی این دایره رو حذف کنید، مثلا بذارینش رو 3 تا مثلا. تاثیر رو بقیه جاها نداره. چرا حالا نداره بقیه جاها؟ بازم بستگی داره. نوشته only remove segments from enclosed area، یعنی فقط سگمنت های مناطق بسته رو بیا چیز کن، ریموف کن یا پاک کن. این فقط تاثیرش رو اون مناطق بسته باشه. میتونین این تیکو بردارین، حالا این بحث مناطق بسته یا چیزه اینجوری نکنید. مثلا این منطقهش الان این دایره رو که اینجا حساب کنید این منطقهش بسته، اما برای این نه، این منطقهش باز. حالا مثلا این حالت برای اینا هم حساب میشه دیگه. مثلا بعضی وقتا میخواین این قسمت رو تا کجا پیشروی کنه، اگه خیلی جلو بره مثلا این دیوارهاش خراب میشه. بعد مثلا بعضی وقتا اینجا هست که میگن ترشولد میزنه روی نیم تا، که مثلا تا نصف قلم که بود دیگه چیز نکنه دیگه. این کوچیک‌تر از نصف قلم بود دیگه وارد نشه، زیاد وارد این دیوارهاش نشه که خرابش کنه اینجوری. خب بسه
unsafe segment removals. این only رو که میذارید فقط قسمت بسته، اگه نباشه که کل قسمت ها رو حساب میکنه. بعد یه بحث دیگه هست استپ کاتینگ. حالا این بحث استپ کاتینگ رو بگم. استپ کاتینگ موقعی فعال میشه که این حتما روی اتوماتیک باشه. میبینید استپ کاتینگ میبینید، وگرنه اگر این روی مانیوال باشه اصلا نمیتونه انتخابش کنه. بگم که چی هست. یه بحثی بود گفته بودم که مثلا این پله هایی که بود گفته بودم مثلا اینجا میگفته اگه منفی 6 باشه شما استپتون رو مثلا 4 بگیرید، میاد همچین چیزی رو اینجا رو مثلا 4 رو میزنه بعد میره پایین، یعنی اینجا رو 4 تا 6ش مثلا این منطقه بدون اینکه ماشین کاری بشه رهاش میکنه این منطقه رو. خب اینا رو شما اگر یه سطح صاف باشه اینجوری انقدر راحت باشه که میان همونجا تو حالت منوال میذارید و میگین خب این سطح هم ماشین کاری کنه، خیلی راحت. اما خب تو مدل ها اصلا قابل شناسایی نیست که کجاها میتونه ماشین کاری بشه کجاها نمیشه. یه چیزی هست، یه گزینه هست به عنوان استپ کاتینگ. شما علاوه بر اینکه این استپ داون رو میاد انجام میده، یعنی این پله پله که به سمت پایین میاد، یه گزینه داره به عنوان استپ آپ. مثلا شما میگین که 5 میل بیاد پایین، بعد تو هر مرحله که الان اینجا 5 میل اومده پایین، خب تو همین مرحله باز دوباره یه استپ آپ داره، یعنی به اندازه 1.25 میاد بالا. خب 4 میشه 4 استپ دیگه، درسته؟ 5 میل میشه 4 استپ میاد بالا، یعنی یه استپ میره پایین بعد 4 استپ میاد بالا. 4 استپ اونو اسکنش میکنه. خب شاید مثلا توی استپی که اسکن میکنه چیزی برای ماشین کاری نباشه دیگه، اونجا رو رهاش میکنه. حالا اینکه چیزی باشه یا نباشه چجوری تنظیم میشه؟ از طریق این گزینه دیتکت متریال تیکرزن. اینو مثلا متریالی که یا ماده‌ای که میگه ضخیم‌تر از چقدر باشه، شما اون مقداری که باقی مونده، شما مثلا این ضخامته میبینید ضخامت زیادیه، خب این این مثلا تاثیرات بدی داره توی اون کار نهایی که قلمای فینیشینگ استفاده میکنه. بگن اگر این بخواد خیلی کوچیک باشه خب تأثیری نداره، اصلا میخوام چرا این از بین ببریم. پس برای اینکه بهترین حالت رو در نظر گرفته بشه، میگن اون مقداری که میگین ضخامتش مثلا میگین از 2 میلیمتر که بیشتر باشه برای من مشکله، خب اینو میان از 2 مثلا وارد میکنه. اون جاهایی که حالا بزرگتر از 2 هست و میاد ماشین کاری میکنه. خب بعد expand area by حالا میگه اون منطقهش چقدر expand کنه دیگه. نگاه کنید حالا میگه که شما این بر اساس میلیمتر دیگه، این استپاپش در حد چقدر؟ 1.25. بعد میگه حالا این 1.25 رو چقدر این ور اون ورش کنه، یعنی چقدر بالاتر و پایین ترش رو بیاد نگاه کنه که اون اکسپند کنه. معمولا این مقدار اکسپند رو کوچیک‌تر از استپاپ بذارید دیگه که زیاد چیز نشه. یا یک سری جاها دیده بودم که در مورد چیزم گذاشته بود اینو بازم دقیق نمیدونم این اکسپند ایریا با یا نمیدونم، فکر نمی کنم مال استپاپ باشه. استپاپ که فقط میاد اون مناطق اسکن میکنه. فکر کنم که این مربوط به همین متریال باشه که اون مقدارش چقدر اکسپند بده. حالا مثلا بیشتر برای گوشه ها استفاده میشه دیگه. یک سری گوشه ها که مثلا میمونه دیگه اونا رو خراب نکنه گوشه ها رو، هم چیزی دقیق نمیدونم اکسپند ایریا باید دقیقا نمیدونم واقعیتش. بعد پس این دیتکت متریال چی کردنش که همین میگه که چقدر ضخامتش بیشتر باشه استپاپش. اکسپند ایریا حالا هر مقداری که اکسپند ایریا بای که معنی لغویش میشه چقدر اون گسترشش بده، اون منطقه رو چقدر گسترش بده. حالا این منطقهش فکر کنم همون منطقه مربوط به چیز باشه، همین ضخامته باشه که میگه چقدر بیشتر از اون حالت باشه.
میگی مثلا دیگه کمتر از اون دیگه، حالا هر چقدر که وارد کردیم. زیاد برام ملموس نیست چون استفاده نکردم زیاد ازش. اینجا باز یه تیکی دیگه داره به عنوان کانستنت والیوم ریموور. خب حالا شما این چیزی که انجام میدین، اون کار استپ داون تو کانال انجام دادین. خب یعنی اون بخش اصلی رو برداشتین. این استپ هایی که داره انجام میده چیکار میکنه؟ داره یه جورایی تمیزکاری انجام میده دیگه، یه جاهایی که بر نداشته رو داره بر میداره. خب میتونید اینجا فیدتون رو بیشتر کنید، مثلا میگین 150%. این فیدتون که همون جایی که همین سرعتی که اینجا وارد شده، این فید مثلا 1500 چیز 1000. خب بعد میگه 150%، 150% 1000 تا که میشه 1500 تا، درسته؟ حالا میگه برش هایی که مربوط به استپ آپ چقدر، چند درصد اون فید اصلیه باشه که اینا رو هم میتونیم وارد کنیم. خب این یک سری استپ آپ داده فکر کنم یا نداده نمیدونم، فکر نمیکنم. اینجا دیگه نکنه اونجایی که 5 میل 5 میل مثلا اینجا اومده پایین. خب ایناش دیگه میشه استپاپاش. میبینید مثلا اینجا جاهایی بودی که بیشتر از 2 میلیمتر باقی مونده، بعد میاد برمیداره. خب به همین صورت دیگه. امیدوارم که این قسمت هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.